رفیق، تجربه ها هیچ وقت دروغ نمیگن. پول خیلی خیلی مهمه. کسی به خاطر دوست داشتن نمیذاره بره. کسی که یه بار رفته بازم میتونه بره. ازدواج هیچ کسو از هیچ چی نجات نمیده. خونوادش از خودش مهمتره. خودش اساره خونوادشه. هیچ کس نون خشک نخورده و توی چادر با کسی زندگی نکرده. دوست نداشتنی هیچ وقت عادی نمیشه. ازدواج زوری تهش سیاهیه. تفننی هم اعتیاده. قمار ته خطه. رفیق بازی نابودت میکنه. بعد ازدواج بدتر میشه که بهتر نمیشه. کسی بعد ازدواج تغییر نمیکنه. بچه هیچی درست نمیکنه، روزی هم با خودش نمیاره. ته رابطه رو درک و شعور و فهم مشخص میکنه، نه کیفیت عروسی. مهریه رو خیلی ها گرفتن. ظاهر زیبا، آرایش، بدن خوب، لباس خوب، ماشین و آیفون بوی گند بی شخصیتی رو از بین نمیبره. آزموده را آزمودن خطاست.